برای درست کردن رب فلفل من از چند مدل فلفل استفاده کردم که همشون شیرینن، ولی شما میتونین فقط از فلفل دلمه قرمز استفاده کنین. میتونین مثل من کبابی کنین یا با بلانچ کردن پوستشو بگیرین که لینک بلانچ کردن سبزیجاتو براتون بالای صفحه میذارم. فلفل های کبابی شده پوست گرفته شده رو بریزین داخل میکسر. بعد که کاملا پوره شدن بزنین روی حرارت، مدام هم بزنین تا آبش کشیده بشه. و در آخرم یه مقدار روغن، نمک و کمی هم شکر اضافه میکنیم. من یه مقدار فلفل قرمزم زدم. بعدش داخل شیشه میریزیم، روش رو صاف میکنیم و یک لایه روغن میریزیم که جلوگیری میکنه از کپک زدن. ممنونم که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خوشحال میشم که نظراتتون رو توی کامنت با من در میون بذارین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنین و با زدن دکمه سابسکرایب از من حمایت کنین. دکمه زنگوله هم روشن کنین که هر موقع ویدیو جدید گذاشتم با خبر باشین.